بر جمال محمد صلوات. اللهم صل على محمد. لا تن نگیریم. آتیشش کم کنیم. آتیشش کم کردیم. آروم. سب. بس بیا. بس بیا. بسشه. اما میگن وقت رنگ نداشت. چرا؟ بده به من. لیلا به هم بزنه. نه دیگه زعفرونش هم دیگه گلناز برود بدی من گلاب بیریز نه اینو بگیریم امید به ترتیب هرکی نزده بریز هم بریز هم عزیز جون بریز ماده صلوات هم بفرست اللهم صل علی محمد اللهم صل علی بریز صلوات بفرستین و بریزین عزیز جون بازم بریزم گلاب آماده نیت یا امام حسن اللهم صل علی محمد مادر بیرزه زره به چشمه نیتشمه دایی هم به هوای هی امتحان کنن بالاخره باید اینا باید تست بشه سلوات اینجوری که سلوات لیگه به جان سلوات بین شکرش کمه زیاد نخوره اینا نمیه که کمه بسه بریز هم بزن بیا باده همون نمپنی رو بزن یادت نرم چی خیلی هم باید تصیفه تمیزش کنیش خوازی برداری خب حالا اینو ببر اینجا همسایه دست شبیه بریم برو حسین جون برو قربونت برم ببر اینم بگیر اینم بگیر ایداد مادر جون منم کمک کنم خوبه اینم هم بدیم اینم ببر اینجا ردیف بدید آمه سلام حسین جون خوبه هستی قربان تو دوست من رضا خونشش رو لذت درست کرده قربان تو آدم آقا آمدی دفن دایی جون بچه آمدن دایی جون سلام یا الله حسین رضا رضا حالش خوبه زرد بود خوش کردن شده داره آوردن بیا لیلا جون حال شما رضا هم زحمت کشیدن دوست سمیره شده زرد آوردن بفر بس جان نگهدا امه جون اینو برای نرگس خانم پر کنیم اینم بده من برای خیلی خوبه منه خوش آمدی دستون درد نکنیم ما خودمونم مشغول بودیم اولین بار که رضا رو دیدم تو مراسم پختن شل زرد نظری بود رضا واسه برادرم حسین یک کاسه شل زرد نظری آورد ما بخوام تکلیف روشن شه ما این کار نمیاد رفیق شما آقا رضا خدا این بابا بده بیا خب آقا یه قاشق از این یه قاشق از این چه مزه بزن آقا اینو اول من قسمت آقا رضا رو بزنم ببینم چیکار کرده امیر اینجا بی طرفه انصافا کدوم یکی داره نه واقعا خانه رضا بهتره دایی جون اینا چیه؟ دایی جون نگاه کن نه خوبه هم شیرینیش بله ما یکیم هم تزینات هم رنگش نه هم باقالی و بادومش باقالی چیه دایی جون این پسته فرده انداز خواسته که بهتره از آقا آذر ماه اون سال با رضا ازدواج کردم چند ماه بعدش درست روز تولدم متوجه شدم که حامله نمیشم داشت میان خرسه گنده آی ریزا دای نازم شبیه تمام آخ تو من کجا گیر آوردی وای آخ
این موهاشو نگاه کن. روانه شد کام دلم، وای وای از دل من. خیلی خوشگله، بدش بدش ببینم، بدش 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 بدش. پشت من از قم چون قدوی تو به چی میخندی؟ تو به چی میخندی؟ من دارم خفه میشم. بگم به چی میخندی؟ بگم بگم اگه نگی من میگم. بگو بگم بگو بگو بگم بگو بگو میگم بگو. اون شب شام خونه مادرم اینا دعوت بودیم. خانواده شوهرم هم فهمیدن که تولدمه. قرار شد اولی سر بریم اونجا، بعد خونه مادرم. تولدت مبارک. آقا جون شما چرا در باز کردین؟ مگه گل محمد نبود؟ آقا می‌خواستن خودشون در باز کنن. شما چقدر دیر اومدید؟ من همش منتظرتون بودم. آقا رضا جون، یعنی ماشاءالله 4 ساعت. بفرمایید بفرمایید. بسم الله. خانم بیبی چه گلی برات آوردن. ممنون ممنون لیلا جون، قربون تو، تولدت مبارک. رضا جون سلام عزیزم. سلام داداشی. بفرمایید. خواهش می‌کنم. سلام زحمت شما. تولدت مبارک. شما بفرمایید. بیا پرو خودم بشین لیلا جون. چش. مرسی. بیا عزیز جان. خوش اومدین بچه‌ها. خوش اومدین. رانندگی آقا رضا. خب چند سالت شد حالا؟ این چه سوالی است می‌کنی خانم؟ یه چیزی تو مایه‌های سن و سال خودتون. لیلا جون، یه چیز کوچیکی واسط آوردم، امیدوارم که خوشت بیاد، بدون بسته‌بندی واسه انگشت کوچیکه شما. وای آقا جون نازی. دستتون درد نکنه، چقدر قشنگه. خوشم نوشته الملک لله. لیلا جون، یه هدیه کوچیکم من برای تو دارم، امیدوارم بپسندی. شرمندم کردین مادر جون. قابل تو رو نداره. انشالله سال دیگه همین موقع با پسر کوچولو و خوشگلت یه مهمونی بزرگ همینجا میگیریم، عزیز جون و برادرات و همه رو میگیم، دور هم دیگه جمع میشیم. انقدر دلم میخواد پسر رضا رو ببینم. سلام داداش. سلام لیلا جون. سلام لیلا جون، خوبی؟ سلام آقا رضا. سلام جواهر خانم. سلام لیلا خانم. سلام جواهر خانم. چه در مشهد قابل شما رو نداره. قربونتون برم. بفرمایید خانم، قابل شما رو نداره. ممنون گل محمد. گل باغ روز ازل چون که پانهاد، گل دید عاشق است بنا بر جفا نهاد. قربونتون برم. اینم کادوی ما که هم از همه بزرگتره، هم از همه گرونتره، هم مصرفش بیشتره، به خصوص برای رضا. شرمنده کردین واقعا. قابلی نداره عزیزم. دست رضا عاشق چایه، صبح شب چای میخوره. ولی به شرطی که توش غذاهای خوشمزه درست نکنی که داداشم چاق بشه ها. نه ترس، حال حالا جا داره. اگه داماد بدیه بگو کتکش بزنیم. آخه نه، حیوانیه. لیلا جون، فریده پای تلفنه، با شما کار داره. مرسی. بله. سلام لیلا جون. سلام فریده جون. تولدت مبارک. قربونت برم. ایشالا تولد تو. یه چیز ناقابل برات گرفتم بعدم بهت. چرا زحمت کشیدی؟ قابلت نداره. ممنون ممنون. ببینم راستی آقا جون چی بهت داد؟ یه انگشتر عقیق سبز. پس معلوم میشه خیلی دوست داره ها. انگشتر مال مادرش بوده، خانم بزرگ. بعدم بهم نشون بده. باشه باشه. خدافظ. خدافظ. خدایا چه حال خوبی دارم.
مثل اینکه تو آسمونا رو ابرام. خدایا ممنون ممنون. رضا دوست داری چند تا بچه داشته باشی؟ سالی دوت. نه جدی. چه میدونم چه سوالایی میکنی؟ 100 تا 200 تا هر چی بیشتر بهتر. اگه بچه دانشم چی؟ دیگه چه بهتر؟ اگه بچه دانشم طلاق هم نمیدی؟ بدان و آگاه باش که من تو را برای خودت میخواهم، نه برای بچه یا چیز دیگر. جانوری که میبینی تیلانم دارد، این جانور دلش بچه میخواهد، آن هم نه یکی و دو تا بلکه 100 تا و 200 تا. مبارک. سلام. حالا نمیشد به جای سرمای برمان اتاق اجرا میکردیم. اون وقت بگین داییمون پیر شده. این 50 کیلو منقل رو چجوری برای تو یه سن دارم میبرم. بریم. بزن حسین جون. حسین جون بزن. قبل از شام من میخوام کادومو اول بدم به لیلا. صبر کنین. خب لیلا جون این کادو از طرف منه، یکی شکشم از طرف همسر گرامی، اصلا قابل قبوله. خیلی ممنون. انتخاب خودشه آقا، انتخاب خودشه. تو با منی اما من از خودم دور. جون برم. آقا کادو بعدی، کادو بعدی ببینی. اول اسم تو رضام روش حک شده. لیلا جون وای نکنه، چرا زحمت کشیدی؟ چقدر پاریسیه. پاریسی. خب دیگه یکی کادو داره. خب دایی جون عزیزت، گل گلاب، یک جفت قناری بند پاپی. دست شما نکنید. خب کادو حسین از طرف همه قناریا و کبوترا. تو با منی اما من از خودم دورم. روز بعدش به اتفاق رضا رفتیم دکتر. بهش گفتم که الان چند وقته که از عروسی ما میگذره و من هنوز حامله نیستم. گفت پیش میاد، جای نگرانی نیست. گاهی اوقات ممکنه ذاتی باشه که هیچ کاریش هم نمیشه کرد.
البته اگه از طرف مرد باشه که 100% نمیشه کاریش کرد، ولی خب اگه از طرف زن باشه گاهی میشه با دوا و درمون و حتی عمل هم بچه دار شد. به هر حال مینویسم برید آزمایش بشید، جوابشو بیارید تا بهتون بگم. یک شنبه دیگه همین ساعت. اگه مشکل از طرف تو باشه برام اصلا مهم نیست، از همینم که از خیلی راضیم. اما اگه از طرف من باشه، منم همینطور از همین که از خیلی راضیم. این حرفش خیلی به دلم نشست، حس کردم تنها نیستم. فقط قول بده به هیچ کی حرفی نزنی تا روز یک شنبه، به هیچ کسا. سلام لیلا جون. سلام، خوب هستی؟ حالت خوبه؟ متشکر به لطفتون. خب کجا بودین؟ دکتر بودین؟ دکتر بله. خب چی شد؟ چی گفت مادر جون؟ والا قرار آزمایش بشه. هی پس قرار آزمایش بشه؟ شه. کدوم آزمایشگاه آخه؟ بله بله، باید مطمئن باشی، برای اینکه هر آزمایشگاهی که نمیشه رفت. لیلا جون شوخی بردار نیست، یه وقت دیدی جواب عوضی دادن. به هر حال لیلا جون شما مطمئن باشین که از طرف رضا هیچ اشکالی نیست. اصلا ما تا به حال تو فامیلمون هیچ وقت از این حرفا نداشتیم. خدا رو شکر که جدن در جد رضا بچه های جور و جور داشتن. حالا هم که میبینی رضاست و چهار تا خواهر، انشالله که همشون خوب و سلامت باشن. مادر جون سلام. سلام رضا جون. مادر جون حالا چه وقت این حرفا؟ آخه مادر من میدونم که عیب از تو نیست. فرق نمی کنه. چی فرق نمی کنه؟ خیلی فرق می کنه. آخه هنوز معلوم نیست اصلا چی به چی هست. حالا شما شام بیایین منزل ما. ممنون ولی فکر نکنم. خدا حافظ. الو. الو. سلام. چطوری؟ خوبی؟ با لیلا می خواهم حرف بزنم. پروین جونه می خواهد با حرف بزنه. بگو سرش درد می کنه. نمی تونه. لیلا حالش خوش نیست، منم همچین حالی ندارم. خب دکتر چی گفت؟ باید آزمایش های مختلف بکنیم. ببین از مادر جون بپرس برات تعریف. با خودت نمیتونی بگی نور خواه؟ باشه باشه. چی؟ خدا حافظ. الو. سلام رضا جون. سلام فیروز، تویی؟ خب چی شد؟ تعریف کن ببینم. بابا چی شده؟ چرا انقدر نگرانی؟ نگران نیستم ولی میخوام بدونم. خب باید صبر کنیم جواب آزمایش ها بیاد. خب انشالله خیره. ولی رضا جون تو خیالت راحت باشه، عیب از طرف ما نیست. برامون هیچ فرقی نمیکنه، بود و نبودش یکیه. خداحافظ. خداحافظ. ببین لیلا هکه بلش کن، لابد یا مادره یا هم یکی خواهر. تو را خدا به دلت نگیر. نه حرفی که بهت زدم باور کن، بی خود لیلا تحت تاثیر حرف این اون قرار نگیر. نه میفهمم، بالاخره تو تنها پسر فامیلی، طبیعی که باید پسر داشته باشی. ایشالله درست میشه، فعلا اصلا در موردش صحبت نکنیم. خب چیکار کنیم امشب لیلا؟ نمیدونم، هرچی تو میگی. من میگم خونه بمونیم، یه چیزی درست کنیم بخوریم، قربون صدقه هم بریم، بعدشم فیلم سینمایی نگاه کنیم. خوبه؟ لیلا لیلا اوی اوی. خب دیگه عالیه. اینم عمی جان عزیز. شما ایرادی ندارین، ایراد از خانومه. اینطور که آزمایشات نشون میده متاسفانه هورموناتون خیلی پایینه. میدونی برای اینکه بتونی نطفه رو نگه داری باید هورمونای استروژن یا پروژسترون ترشح کنی. اون وقت راه علاجی نداره؟
والا نمیدونم، حالا من دوام می نویسم. ممکنه یه راهایی هم بهتون پیشنهاد کنن که بشه بچه دار شد، ولی با این حد پایین هورمون ها بعیده. به هر حال گرایش پروپاستی که باعث میشه بیشتر از یک تخمک به وجود بیاد. 6 هفته تا اینکه بالاخره یکیش بعد باید هر دو سه بشه یه اندازه گوشت تخمک رو بررسی بله؟ سلام، خواهش میکنم، بله میتونین تشریف بیارین هفته آینده؟ بله. از اون بابت نگران نباشید، من آزمایشات رو نگاه کردم، مسئله ندارین. فقط حتما بیایید که داروهاتون عوض کنم. نه اصلا موردی نداره، خواهش میکنم، خداحافظ. لیلا، خواهش میکنم تو خیابون گریه نکن. لیلا تو رو خدا، بیا بریم. کجا بریم؟ خونه. فقط خواهش میکنم اگه مادرشون تلفن زد که حتما میزنه خودت جوابشو بده. باش، تو هم به من قول بده که اصلا فراموشش کنی. آقا جون من بچه نمیخوام، تموم. خواهش میکنم لیلا، زندگی رو جهنمش نکن. به خدا بچه برای من مهم نیست، تو مهمی. لیلا تو رو خدا گریه نکن دیگه. آخه هنوز که هیچ چیز قطعی نشده که. من این ندیدی خود دکتر گفتش که یه عالمه دوا و آزمایش و این چیزا مونده. بچه ما فقط یه دکتر رفتیم. مدت ها سرگرم اجرای راههای پیشنهادی خانم دکتر بودم. اول مفصل قرصهای هورمون میخوردم که فایده نداشت. بعد رفتم دنبال مرحله پروپاستیکی که اونم بعد از بروبیای زیاد و سونوگرافیای هر روزه به جای نرسید. دیگه با لقاح مصنوعی رضا موافق نبود و منم زیاد از اندوسکوپی دل خوشی نداشتم. به خصوص اینکه از یک سال قبل باید میرفتم تو نوبت که حالا درست بشه یا نشه. توی این فاصله مرتب از این دکتر علفی به اون دکتر علفی، طب مدرن، طب سنتی، همه جور. یه روزم با رضا رفتیم پرورشگاه بچه برداریم. زن و شوهری که جهت فرزندخوندگی مراجعه میکنه باید دارای شرایط خاصی باشه. مسلمون باشه، با سواد باشه. حتما باید که شرایط و امکانات خاص و مناسبی از نظر اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی و مذهبی داشته باشن و صاحب اولاد هم نشه. جهت اینکه بخوان پرونده تشکیل بدن باید به دادگستری تهران مراجعه کنن و مدارکی رو اونجا ارائه میدن و بعد معرفی میشن به شیرخوارگاه آمنی.
بعد از انجام بازدید منزل خانواده اگر که از همه نظر مورد تایید قرار بگیره مجبور هست که تو نوبت بمونه، به علت اینکه ما فرزند خیلی کم داریم و خانواده های بسیاری تو پشت نوبت هستن. اکثرا خواهان نوزاد دختر هستن و بچه های کوچیکی که بتونن محرم کنن، ولی مشخص نمیشه. احتمال داره که بین یک تا دو سال این قضیه طول بکشه. چی میگی؟ نمیدونم، سخته. انگار همه‌شون یه جوری غریبن. البته بعضی‌هاشون هم مثل فرشته‌ها میمونن. چرا حرف اصلیو بهش نمیگی؟ چرا بهش نمیگی تو که میتونی بچه داشی؟ واسه چی باید بچه غریبه رو بزرگ کنی؟ میدونی رضا، فکر میکنم یه جوری خودخواهی منه. تو که میتونی بچه داشی، چرا باید بچه غریبه رو بزرگ کنی؟ بیچاره بچه‌م، چقدر بچه دوست داره. من میدونم ته دلش چی میگذره، میسوزه و میسازه، ولی از اونجایی که زنش بچه دار نمیشه صداش در نمیاد. زنه کلن زبونشو بسته، حسابی روش سواره. ایوه لیلا جون، تو اینجایی مادر؟ نمیری بازی بکنی؟ حالت خوبه؟ یکم سرم درد میکنه. چرا نمیری عزیزم رو اون پتو دراز بکشی؟ پلو بردو. آره؟ شما فکر میکنی رضا داره میسوزه و میسازه؟ حرفاتون رو شنیدم، از تعجب خشکم زد. رضا بارا گفته که بچه نمیخواد. ببین لیلا جون، من رضا رو بزرگ کردم، میشناسمش. اون به خاطر تو حرفی نمیزنه، ولی ته دلش عاشق بچه است. مگه من نیستم؟ کیه که دلش بچه نخواد؟ خب چی کار کنم؟ خیلی کارو میشه کرد. کردم، خودتون که دیدین هیچ کدومش جواب نداد. خب قسمت دیگه، تو گناهی نکردی ولی میتونی ثواب بکنی. چیکار کنم؟ تو خودت باید یک کاری بکنی. چیکار؟ بیا خانمی بکن، اجازه بده رضا زن بگیره. لیلا اگه رضا هم بچه دار نمیشد بازم همینو میخواستیم؟ نه، نمیدونم. خب لابد خدا نمیخواد، ولی اگر تو رضا رو دوست داری یک کاری بکن، داره دیر میشه. بیچاره مادره، شاید حق بمونه. من که بچه ندارم بفهمم چی به چیه. چی بگم؟ چی میدونم؟ فقط بگو باشه. همین بگم باشه؟ آره باشه. الهی خوشبخت بشی دخترم، خوشبخت بشی. الهی چه خبره؟ ما چه موسه رو انداختیم؟ امر خیره.
مبارکه. امیدوارم خانم دوم شما مثل من نازو عذاب در نیاد، چون اصلا معلوم نیست. من اگه میدونستم بچه دار نمیشم هیچ وقت زنت نمیشدم. چی میگی؟ اینا رو میگی که من امتحان کنی؟ چه امتحانی؟ چه میدونم که ببینید چقدر دوستت دارم. امتحان نیست، میخوام که تو مادر جون، تو باید بالاخره بچه دار بشی. تنها راهشم اینه که ازدواج کنی. ندیدی مادر جون چقدر خوشحال شد؟ بی خود کرد خوشحال شد. اصلا به اون چه مربوطه؟ خوشحال شد. چیه میزنی؟ این کارا چیه؟ یعنی تو واقعا میتونی تحمل کنی که یه زن دیگه تو این خونه باشه؟ نکنه عقل تو از دست دادی؟ امیدوارم وضع روحی منو بفهمی. ببین من خیلی خوب وضع روحی تو رو میفهمم، وضع روحی مادرم رو میفهمم، وضع روحی همه رو میفهمم. اما نمیدونم چطور هیچکس وضع روحی منو نمیفهمه. آخه چطور تو و مادرم میشینین با هم تصمیم میگیرین من چی کار کنم؟ من آدم نیستم. اصلا تو چرا باید اجازه بدی تو زندگی ما دخالت کنم؟ به اونا چه مربوطه من بچه میخوام یا نمیخوام؟ میان میشینن زیر پاته میگن اجاقت کوره، اجاقت کوره. تو چرا ناراحت میشی؟ من ناراحت نمیشم، جشن میگیرم. ولی تو که اجاقت کور نیست چرا باید پای من بسوزی ها؟ نه ترس، نمیسوزم، خودم بلدم تصمیم بگیرم. ببین صد بار بهت گفتم، یه بار دیگه میگم، بچه نداریم، نداریم، بهتر. خیالمون راحت. نمیتونیم راحت باشیم. نمیتونیم، پس بریم از اون بالا خودمون رو بندازیم پایین خلاص شیم. بابا اینطوری که نمیشه. تو الان میبینی چند وقت پدر منو درآوردی؟ هی دوا، هی دکتر، هی آزمایش. آقا من بچه نمیخوام، نمیخوام، نمیخوام. تو هم اینطوری نمیخوام. تو قبلیت کجا رفت؟ کجا؟ میرم خونه شما پیش حسین، حالا آدم میفهمه. خونه ما هیچ کس نمیدونه که من بچه دار نمیشم. اگه بفهمن خیلی بد میشه. رضا نرو. من میشم لیلای قبلی. ها خوب شد. نگاه کن اینجوری. این همه بچه تو دنیاست، نمیشد یکیش مال من بود؟ داری ازم انتقام میگیری؟ مگه من چه گناهی کردم؟ ها؟ بگو دیگه، بگو. خدای من احمق و نادونو ببخش. Oh, my God.
آره دیگه برگشت شد مامانشین و وایسات حسابی و خوب گفت به شما چه ربطی داره که تو زندگی من دخالت میکنی؟ آفرین به رضا، پس حسابی جلوش وایسات. آره باید قیافه مادره رو فقط میدیدی. حتما حسابی ترش کرده بود. ولی گلناز نمیدونی چقدر حالم خوب شده. چه خوب؟ من سبک شدم، یه حال خوبی دارم، انگار که میخوام پرواز کنم از خوب. پس زندگی چینی شد؟ آره. شامم دارم براش خورش چینی درست میکنه. خوش به حال رضا. بیا تو خونه حال کنه. زیادی چاق و چلش نکنی ها. کیه؟ سلام. چه کار خوبی کردین اومدین، حیف که رضا نیست. میدونم، به شرکت زنگ زدم. بفرمایین، چه عجب واقعا، شما که هیچ وقت از این کارا نمی کردین. بفرمایین. یه هفته میشه که از لیلا جون هیچ خبری نیست. دیگه حسابی دلم تنگ شده. بهتره برم به دخترم یه سری بزنم. خیلی کار خوبی کردید، تشریف آوردید. بفرمایید مادر. خسته شدم. حق دارین. بزنین چادرتونو بردارم. ممنون. بفرمایید. من الان میام خدمتتون. خب، چیکار میکردی دختر جون؟ داشتم غذای چینی درست میکردم. رضا خیلی دوست داره. تم با این علاقه ای که به رضا داری به کلی خودتو فراموش کردی. اصلا به فکر خودت نیستی. لیلا تو رو خدا زحمت نکش. من همه چی خوردم. خواستم یه چند دقیقه تو رو ببینم و برم خونه. امشب مهمون داره. آقا جون خوب هستن بچه ها؟ همه خوبه. میخوایی تو و رضام شب بیاین اونجا؟ خاله جون اینا هستن. متشکر از لطفتون. ما باید بریم امشب خونه مادرم اینا. خیلی وقت ندیدیمشون. ببینم میخوایی ترشی بندازی؟ بله. من امسال یه عالمه ترشی درست کردم. برات میارم. تو به فکری هیچی نباش. متشکر از لطفتون. مادرشون بفرمایید. ممنون دخترم. خیلی وقته که میخوام اینو بهت بدم، فرصت پیش نمی اومد. امروز رفتم سر کشوم، ساعتم رو بردارم، یادم افتاد که اینو برای تو گذاشتم کنار. سر عقدم مادر آقا جون اینو بهم داد. گفتم خب، اینم قسمت لیلاست. همه چی به پسر میرسه. پسر امید مادر و پدره. پسر گل سرسبد همه بچه هاست. مخصوصا من که فقط یه پسر دارم. خدا به من 4 دختر داده و یه پسر. انشالله همشون سالم و زنده باشن. سرنوشت هر کسی یه جوره. بله. ممنون. وای چقدر قشنگی مادر جون. چقدر زحمت کشیدین. من که واقعا توقع نداشتم. تو از هیچکی توقع نداری. تو از مال دنیا هیچی نمیخوای لیلا. خب چرا به گردنت نمیندازی؟ چقدر بهت میاد. رضا به هم گفته بود که تو مروارید رو خیلی دوست داری. قدیمی ها میگن مروارید اومد و نیومد داره. به یکی میاد، به یکی نمیاد. به ما که همیشه اومده. برای همین هم واسه من آوردی. تو خیال میکنی که من بد تو رو میخوام؟ تو نمیدونی که من چقدر برای تو دعا کردم، نذر کردم که تو بچه دار بشی. چه شبها که تا صبح نخوابیدم گریه کردم، برای تو دعا خوندم. چه فرقی میکنه؟ تو هم درست مثل دختر من میمونی. من که با تو پدر کشتگی ندارم لیلا، ولی تو داری اشتباه میکنی. تو حالا جوونی، پس فردا که مثل من پیر شدی میخوایی چیکار کنی؟
بالاخره که رضا زن میگیره. رضا خیلی بچه دوست داره. 10 بار تا حالا به هم گفته مادر جون وقتی که رفتی مشهد اون نظری بکن مادر جون، بلکه خدا دلش بخواه ما بسوز او بمون اون نظری بکن بلکه خدا دلش بخواه ما بسوز او بمون بچه اینا رو میدونه که تو ناراحت میشی، اینا رو که میدونه نمیدونه ناراحت میشی، میدونه که تو ناراحت میشی. پارسال که خاله شمسی میرفت سوریه، پارسال که خاله شمسی رفته بود سوریه، رضا بهش گفته بود که برای منم نذر کنین که من بچه دار بشم، اون وقت خودم میام زیارت حضرت زینب. خب بچه‌م چجوری بگه؟ تو روزنامه اعلان کنه که دلش بچه میخواد که تو قبول داشته باشی؟ لیلا بیا به حرفای من گوش کن، من خوبی تو رو میخوام، بیا خودت خانومی بکن، اجازه بده که ما برای رضا زن پیدا بکنیم. چند روز دیگه که سن و سالت بالا رفت، یه دفعه میشنوی که ای دل غافل، رضا رفته یواشکی زن گرفته. اون وقت هم پیر شدی، هم آبروت رفته. اون وقت جلوی فامیل و در و همسایه ها باید خودتو قایم بکنی. تو مردا رو نمیشناسی. اونا برای چیزی که دلشون بخواد پی همه چیزو به تنشون میمالن. مخصوصا بچه. این شوخی نیست. اونم تو خانواده ما که فقط یه پسر داری. لیلا من اگر یه پسر دیگه داشتم اینطور که به تو التماس نمی کردم. تو رو خدا گریه نکن مادر جون، شما رضا رو راضی کنیم، من حرفی ندارم. آخه چه فایده که من رضا رو راضی کنم تو از اون طرف به جونش نق بزنی؟ من که چیزی نگفتم. ولی خب مردان وقتی یکی رو دوست دارن حتی اگه بچه دارم نشه بازم دوستش دارن. خب معلومه، معلومه که رضا عاشق توه، اینو کی که ندونه. باشه مادر جون، هر کار که صلاح میدونی، من حرفی ندارم. خدا عمرت بده، خدا هرچی که دلت میخواد بهت بده، انشالله به آرزوهات برسی دخترم، خوشبخت باشی لیلا. این چیه گردنته؟ مادر جون بهم داد. اومده بود اینجا؟ چیه باز اومد شستشو مغزیت داد؟ میگه تو دلت خیلی بچه میخواد ولی رود نمیشه بگی. میگه چند بارم به اون خاله شمسی گفتی که واسه نظر و نیاز کنن که بچه دار بشی. خب بابا اون موقع که تو 1000 جور دوا و درمون میکردی منم گفتم امان از دست این مادر من. ببین چجوری از یه حرف من بول گرفته. رضا با سرنوشت نمیشه جنگید. یه بابا تو هم بگو که دلت بچه میخواد. بگو دیگه.
رضا؟ خوابیده بودی؟ بیدارت کردم ها؟ نه چرا روشن کن؟ میترسم بد خواب شی. حالت خوبه؟ پیش مادر جون بودی؟ نه با من میشه مادر جون صحبت کرد. رفته بودم خونه داداشت اینا. مهری چطور بود؟ بد نبود. اما مگه این دوتا بچه گذاشتم و دو کلمه حرف بزنیم؟ همش یا گریه یا دعوا یا شکم درد. هی مادرها رو صدا میکردن. مامان مامان. یعنی هیچی دیگه، هیچکی حرف نزنه، هیچ کاری نکنه، همه بشینن ما رو نگاه کنن. خواهش میکنم رضا دیگه حرف بچه نزن. به خدا اینجوری که مادر جون میگه نیست. تو اون دوره بروبیای سونوگرافی و دوا و دکتر و آزمایش و نمیدونم هزار جور از این حرفا، ما یه کلمه دهنمون پرید. گفتم یه نظری بکنیم. اونم به خاطر تو. که تو راحت بشی. آخه تو چرا نمیفهمی؟ برای چی هی به من باید بگی که زن بگیر؟ من زن میخوام چیکار کنم؟ خودت رو هم به زور گرفتم. از بس که مادرم هی اصرار میکرد به پا نسلت منقرض نشه. خب بشه. ما چه گلی به سر این مردم زدیم؟ این همه آدم ریخته یکی کمتر. چه فرقی میکنه؟ لیلا حس میکنم سرد شدی. ازم دور شدی. دیگه دوستم نداری. من چی کارت کردم؟ تو کاری نکردی. منم. من دیگه نمیتونم. الان چند وقته که همه این مسئله ما شده بچه بچه بچه. همش دوا درمون و فکر و قصه. خسته شدم رضا دیگه به خدا رمق ندارم. خب اینم یه جور دوا درمون و آزمایش دیگه. آزمایش یعنی چی؟ ته دلم به خودم میگم اگه رضا دوستم داشته باشه یه زن دیگه براش مهم نیست، فقط بهش یه بچه میده، فرقی نکرده، عشقمون سر جاشه. همه مسئولیت شو میندازی رو دوش من؟ پس تو چی؟ من هستم، مواظبتم، باهات میمونم، خودم دارم رضایت میدم، باش واسدم. الو؟ الو؟ لیلا جون؟ سلام مادر جون. سلام. حال شما خوب هستین؟ تو حالت چطوره؟ ممنون به لطفتون. آقا جون خوب هستن؟ اونم حالش بد نیست، خوبه. خب مادر جون با رضا صحبت کردی؟ الو؟ لیلا؟ بله. لیلا صحبت کردی؟ بله بله. راضیه؟ راضی میشه. پس به فکر یه دختر باشم ها؟ باشید. اتفاقا یکی سراغ دارم، تو همین هفته قرارشو میذارم. خواهرم دختر زیاد سراغ داره، تو همسایگی اونایی سرهنگی دختر خوبی داره که دیپلم است. خانواده خوبی هن. خیلی خوشگل نیست، اما خب دخترک بدم نیست. من با خواهرم صحبت میکنم، قرارشو میذارم. باشه مادر؟ باشه. اگه کاری نداری من دیگه برم به کارام برسم. خداحافظ مادر. خداحافظ. مادر جون امروز تلفن کرد، گفت که خاله شمسی برات یه دختر خوب پیدا کرده که بری خواستگاریش. دختر یه سرهنگه. دختر سرهنگه؟ باباش سرهنگه. گفتش که خیلی هم بد نیست قیافش، خوشگلینا نیست ولی خوب. نکنه ترشیده باشه؟ حتما دندوناش هم مصنوعی. لابد چشش هم لاستیکیه. موهاش هم ریخته. دندوناش هم تلاست، چهار تا این بر چهار تا این بر. دست و پاش هم آریدی، شب ها پیچاش صفر.
دو روز بعد مادر جون تلفن زد. قرار روز پنجشنبه عصر رو گذاشت. نزدیک خونه خاله جون شمسی. تو میرداماد. حوالی میدون محسنی، کوچه آصف، شماره 15. پنجشنبه عصر رضا رو خودم آماده کردم. انگار بچه‌مه، میخوام بفرستمش مدرسه. خودم لباساشو انتخاب کردم. کفشش و پیرنش و حسابی تر و تمیز و خوشگل شد. ازم پرسید چطورم. گفتم مثل ایتی که ماه شدی. حتما دختر عاشقت میشه. چیه؟ به چی میخندی؟ به اینکه ماشالله شوهرم چه پاک و معصوم شده. درست مثل بچه ناز نازی سر به زیر داره میره خواستگاری. بچه‌ست. خیلی احمقان است نه؟ ببین منو به چه کاری وامی داری ها؟ اینجاست؟ یه خیابون بالاتر. من یه ساعتی باش خودم اینجا میپلکم، خدمت میکنم تا بیای. میای دیگه. همه به دنبال کار و زندگی خودشونن، ولی هیچ کس نمیتونه حدس بزنه کار من اینجا چیه. کی باور میکنه که من اینجا منتظرم شوهرم از خواستگاریش برگرده؟ مبارکه. جات خالی بود لیلا، بیدی کلی میخند. دختر دو متر قد، بد اخلاق، ترشیده. اون وسط هم گاهی وقتا ناخوناشو میجایید بچه هل کرده بود. نمیتونم. بعد اون وقت یه تیک خفیف اینجوری هم داشت. ببین مسخره. به خدا جدی میگم. هیچی دیگه. بعد بابای شروع کرد به صحبت و از کار و بار پرسید و چقدر زندگی گرونیه و از این حرفا. اون وقت دختره گفتش که آخه شما تا حالا خارجم بودین؟ گفتم بله. گفت کجا بودین؟ گفتم ایتالیا و فرانسه و آمریکا. و گفت کجا رو پسندیدین؟ گفتم که برای زندگی ایران خوبه. اخم کرد. بله بله. ولی معلوم بود که پول دارن ها. یه کیلو طلا تو گردن و روی دست و ای خواهی شمسی میبینی چی کنم که ببین من میگم واسه این جوجه کباب امشب اون سس بیمزه همیشه یکی تو درست کنی نک پاتی پاتی هم میکنی ماست و کشک و انار رو نمیدونی. بله بگو بگو بگو. الو. سلام، حالت چطوره؟ سلام مادر جون. ببین، غذایا رو خاله شمسی برام تعریف کرده. تو بچه میخوایی، چیکار داری به چاق و لاغریش؟
تازه شکر خدا کن که زن دومت یک کیلو طلا داره. برای آینده بچت خیلی خوبه. یعنی چی مادر جون؟ آخه با طلا جواهر بچه بدونی؟ نمیاد. مادر این حرفا چیه؟ باشه، نگران نباش. یکی دیگه باشه. خب حالا شما خیلی به خودت سخت نگیر. باشه، من باید برم الان. خدافظ. اون شب و فردا و پس فرداش رضا خیلی مهربون و گرم شده بود. بیش از حد میخواست به محبت کنه. تا یادم نره که خیلی دوستم داره. بعدش هم هی برام کادو میخرید. لیلا جون، خاله شمسی یه دختر پیدا کرده. بله. دختر مدیر کل بازنشسته وزارت کشاورزیه. 32 سالشه. یه بارم ازدواج کرده ولی بعد از یک سال جدا شده چون بچه میخواسته، شوهرش هم بچه دار نمیشده. چشم. لیلا جون، من مطمئنم که دیگه این یکی واسه رضا کاملا مناسبه. آره مادر جون. چشم. حالا تو هفته دیگه یه روزو قرار میذاری؟ طبق معمول عصر فرداش رو افتادیم. مثل دفعه پیش رضا دلش میخواست منم باش باشم. انگار میرفت سر جلسه امتحان. نمیخواست من تنها تو خونه بمونم و خودخوری کنم. انگار دیگه برام عادت شده، ولی عجیبه که نمیترسم. حتی میتونم تو خیالم اونارو ببینم که دور هم نشستن. دختره چه ریختیه؟ نه اینجوری دیوونه میشم. بهتره اینا رو نگاه کنم. داره میاد. دلم براش تنگ شده بود. چی شد؟ ببین عالی بود. یعنی محشر ها. جدی؟ دختره قد متوسطی داشت و خیلی ساکت و از اینا که همش تو خودشونه. بعد اون وقت جریان ازدواجش رو برام تعریف کرد. عاشق شوهرش بوده، منتها چون مرد بچه دار نمی شده ازش طلاق گرفته. مردم دیگه هرچی التماس کرده و اینا اصلا فایده ای نداشته. اون وقت خاله شمسی شروع کرد به شیرین زبونی. آره مادر خوب کردی طلاق گرفتی و زندگی بدون بچه جهنمه و از اینجور چرت و پرتا که حوصله‌مو سر بود. آقا جان من یه زن دارم، عاشقشم، هر روزم بیشتر میخوامش. دیگه زن میخوام چیکار؟ سلام. به به به، خورشید از کدوم طرف در اومده که آقا رضا و لیلا خانم این طرفا پیدا شد؟ بله میدونم اخیراً نخست وزیر موزامبیک شدین. اینه که کاروبارتون زیاد شده. بفرمایید اینم دخترت. چه عجب بود شکل مای برم. سلام. سلام. بفرمایید. ببینم چی شد؟ نشد. چرا؟ دختره از شوهرش واسه یه بچه دار نمیشده طلاق گرفته. بیچاره پسر هر چقدر میاد اصرار و التماس میکنه فایده نداره. دختره از قرار از اون ستاین دلوی بیرم. هیچی دیگه رضام قبول نکرد. ولی نازگل نمیدونی خیلی دردناکه. دلم مدام مثل سیر و سرکه میجوشه. نمیدونم
یه زخمی، یه دردی، یه چیزی اون ته قلبم باز شده که داره میسوزونتم. خب چرا یه کاری نمی کنی؟ چه میشه کرد؟ چی رو چه میشه کرد؟ هزار کار میشه کرد. بجن محکم وایسه بگی نه، من نمیذارم. تازه اون رضا هم که گفتی خودش که نمیخواست زن بگیره، مامانش مجبورش کرد. خب چیه شما دوتا اینقدر با هم وز وز میکنی؟ خب واسه ما هم تعریف کنی، نکنه عشق عاشقی تو کاره؟ بازم یه خواستگار دیگه؟ وای باز خاندایی شروع کرد. من دایی چون نازگل حواسش جمعه. آخه دایی جون وقتی عشق به سراغت میاد هر کیم که باشی به زانو در. امان از دست این خاندایی، به همه چیز کار داره واقعا. که نازگل جون لیلا کجاست؟ کجا بودی مادر؟ دیگه خیلی دلم برا تنگ شده بود. حالت خوبه؟ رضا خوبه؟ آره. این حسین چند دفعه بهش گفتم که یه نوک ما بریم خونه شما، تکون نخورد. خب خودتون میمدی. پدر رضا چطوره؟ اونم خوبه. مادرش، خواهرش، همه خوبه؟ واسه خواهر کوچیکه رضا خواستگار نیومده؟ چه میدونم، لابد میاد. عزیز جون، یه لحظه بیای. چیه مادر اومد؟ لیلا جون چرا وایستادی؟ بی بشی. چطوری؟ خوبی؟ قربونه. این چیه؟ حالا این توله هاست، تو مهمونی هم باید بهشون سرویس بدی. بابا کجا میرین آخه؟ علی رضا پاشو بگیرشون دیگه، من باید برم. بس بگیرم. آقا من یه بار خر شدم، برای بار دوم دیگه خر نمیشم. تازه تو این کار از همه تونم جلوترم. آقا بعد میگم کلی از دخترها علاقمندن که به من ازدواج کن، اما من که به این سادگی تن به ازدواج نمیدم که. شرط داره، باید خونه داشته باشه، ماشین داشته باشه، هر ماهیه پول قلمبه یه حسابی بیاره بذاره تو جیبم بدون اینکه من بفهمم. تازه جوون و خوشگل و باسوادم باشه، زیادم حرف نزنه، مخمارم نخوره. اینه همچین زنی باید عقل گنجشکی داشته باشه که بیاد زن شما بشه. چه اشکال داره عقل گنجشکی؟ بهتر از عقل کلاقی شماست که نازگل خانم. نه تو هم با اون نام زد. خیلی نیستی بچه است. کجا بیری مادر؟ بیا تو. کجا لیلا جون؟ سر حال نیستی؟ یکم خستم. چی یادت میخواد وسط بزنم؟ همین خوبه. ولی مادر جون ولکن نبود. سه هفته بعدی دختر دیگه پیدا کرد. دختر 30 سالش. پدر و مادرش هر دو فرهنگی هن که در آموزش و پرورش تدریس میکنه. پدر مادره والا ای آدم های بدی نبودن بیچاره ها. اما دختره لیلا از اون دخترهای هاپارتی پر رو یه چیزی ها باید نیدیش. بعد پدرش رو کرد صحبت و گفت آقا شما کاربارت چیه؟ و گفتم بله با پدرم یه شرکت مهندسی داریم و درآمدمون بد نیست. بعد دختره گفتش که آقا شما چطور خانمتون راضی شده که زن دوم بگیرید؟ خب منم مثل منگولا همینطور بربر نگاش کردم. چرا خودش مجبور شد جواب خودش رو بده؟ چی گفت؟ گفت آهان چون حتما بچهشون نمیشه. بعد گفتش که البته بچه دار شدنم بدون عشق معنایی نداره و خلاصه چطور ممکنه آدم در آن واحد عاشق دو نفر باشه و شما اونو طلاق بده بیا منو بگیر. همینطوری دیگه. خب گفتم زن من باید شما رو بپسنده اولا، بعدش هم اگه اون موافقت نکنه اصلا امکان نداره. آقا اینی که گفتم رفت تو خودش. بعد ننه برگشت گفت وا پس اونم باید بپسنده. بعد چی گفتن؟ گفتم ببین خانم جون من عاشق زنمم، خیلی هم زن با کمالاتیه، فقط بچهش نمیشه همین. بعد دختره گفتش که پس برو هر وقت اونو طلاق دادی بیه سراغ من. گفتم حتما با
باش تو بیام. اون شب باز دوتایی رفتیم رستوران ژاپنی سید. انگار دوران نامزدی مونه. خیلی خوش گذشت. سر پختن غذا اینقدر ادا در آوردیم و خندیدیم انگار که تازه با هم آشنا شدیم. خونم نه، زندگیمو یه رنگ دیگه پیدا کرده بود. تا دلم میگفتم انگار این مسئله بچه زیادم بد نیست. تازه میبینم آدم چقدر میتونه یکی رو دوست داشته باشه. حالا میفهمم که عشق میتونه مثل این موجود زنده رشد کنه، بزرگ بشه. کجا بودین؟ صد دفعه تلفن کردم. بله دیشب رفته بودیم شام بیرون، دیر وقت رسیدیم. رضا کجاست؟ چرا نرفته شرکت؟ رضا خسته بود یه خورده، موند خونه بخوابه. بایدم خسته باشه با این کارایی که میکنه. چرا انقدر ما رو اذیت میکنه؟ بیچاره خاله شمسی چقدر زحمت میکشه، میره آدم پیدا میکنه. برو بیا بیا برو. آخرش آقا میاد میگه نه. تو چیزی بهش گفتی؟ نه خیر مادر جون. این دخترای منم که انگار از ده اومدن. میگم کسی رو سراغ ندارین؟ میگن نه، ما هیچ کس رو نمیشناسیم که دختر داشته باشه. خب معلومه که با زن گرفتن برادرشون مخالفن. حتی یک زنگ نمیزنن که بپرسن خب چی شده. من خودم باید بهشون زنگ بزنم، وضع رضا رو براشون تعریف کنم. الو؟ الو لیلا؟ اونجایی؟ بله بله. تو رو به روح پدرت، تو چیزی نگفتی که رضا منصرف بشه؟ نه به خدا، نه رضا منصرف نشده. شما یه دختر خوب پیدا کنید. چشم. مگه اینایی که تا حالا پیدا کردیم بد بودن؟ باشه، خبرتون میکنم. خداحافظ. خداحافظ. کی بود؟ مادرم بود؟ آره. دلم میخواست اصلا از خواب بیدار نمیشدم از خاطر همین چرت و پرتا. خواب چقدر خوبه. اگه خوابم نبود که اصلا دیوونه میشدم. میگم بیا بزنیم فرار کنیم بریم یه جا که هیچکی ما رو نشناسه، راحت زندگیمونو بکنیم. همش تقصیر منه. یعنی چی تقصیر منه؟ چی چیش تقصیر توه؟ دلم می‌خواست به جای این کارا محکم جلوم وامیستادی، میگفتی نمیخوام زن بگیری. آخه چرا هیچکی نمیفهمه؟ من اصلا احتیاج به بچه ندارم. زندگیم همینطوری که از خیلی هم خوبه. حالا چون مادرم میخواد که نسل خانوادگیش منقرض نشه، چرا من باید یک کاری بکنم که اصلا دوست ندارم؟ از وقتی خاله شمسی راه افتاد و دختر پیدا کنه، آقا جون خیلی با هم سرسنگین شده. چند بار رفتم باهاش صحبت کنم، اصلا راه نداد. چند روز پیش تو ماشین بود، بهش گفتم که آقا جون شما چرا خودت با مادر جون صحبت نمی‌کنی؟ من روز اول حرفمو با مادرت زدم، اون می‌خواست دو دختر خاله شمسی رو بگیری، نگرفتی. حالا داره تلافی در می‌کنه. خیلی‌ها بچه‌شون نشده اما با هم زندگی کردن. تو خودت میگی که این زن تو خیلی دوست داری و از زندگیت هم راضی هستی. اون وقت راه می‌افتی خونه اینو اون خواستگاری. خجالت نمی‌کشی؟ این دختر بدبخت چه گناهی کرده؟ یادت روز اول لیلا به مادرت چی گفت؟ گفتش حالا اگر رضا بچهش نمیشد شما همینجور رفتار میکردی؟ تو خودت بگو اگر که بچهت نمیشد و لیلا میخواست طلاق بگیره و بری یه شوهر دیگه بکنه، تو چی کار میکردی؟ هر کی میخواد طلاقش بده. این خودش یه نوع طلاقه. تویش نمیفهمی اون چی میکشه. شنیدم که تو هم ناراحتی، تو هم قصه داری. مادرت که راه میره و هی مرتب میگه حیوونی پسرم، میسوزه و میسازه. اگه نمیخوای وایس جلو همه بگو نمیخوام. این کارا چیه دیگه؟ خب بدبختی اینه که لیلا خودش راضیه. نه تنها کسی که راضیه تویی، نه لیلا. مادر خالت هم هی میگن امسال نگیره سال دیگه میده، امسال طلاقش نده سال دیگه میده. آه کی میخواد طلاقش بده آقا جون؟ خداحافظ.
دیدم چقدر دلم برای پدر جون تنگ شده. گریم گرفته بود. سعی میکردم جلوی خودم بگیرم. وقتی رضا صحبت میکرد حس میکردم یه جوری نسبت به این صبر و تحمل من حسودی میکنه و این بیشتر ناراحتش کرده، اما نمیخواد به رو خودش بیاره. اگه رفتار من یه جور دیگه بود شاید رضا اصلا حسودی نمیکرد. میدونم که ته دلش منو خیلی دوست داره. هیچ زنی حاضر نمیشه اینطور تحمل کنه. خدا به من بچه نداده اما عوضش صبر و تحمل داده. مادر راضیه. چند روز بعدش دوباره مادرشون پیدا شد. برای پس فردا عصر قرار گذاشتن. تو یه جوری رضا رو راضی کن. چشم. شما هم همراه رضا بریم که خودتون ببینید. من نیومده همه تو خونه دشمن منن. وای به حال روزی که بخوام با رضا برم خواستگاری. مادر جون تو رو با خدا یک کاری بکن رضا این یکی رو قبول کنه، هم تو راحت میشی هم من. خب خوشم دیگه. راستی حال عزیز جون و دیگران چطورن؟ خوبه؟ بله ممنون. از این قضیه چیزی نمیدونن. شما این موقع حرفی نزنی. نه من حرفی نمیزنم. حالا تازه اگه بدوننم خب میفهمن که رضا واسه خاطر بچه این کارو میکنه. نمیدونن که من بچه دار نمیشم. ها پس فکر میکنن که رضا بچهش نمیشه؟ وای چه نندی. نه خیلی مادر جون، فکر میکنن که ما بچه دلمون نمیخواد، الان دوست نداریم. خیر خب خداحافظ، من باید برم، آژانس منتظره. خداحافظ. یکی دوروبرت بدجوری عاشقته، اون وقت یه چیزی میخواد بهت بگه نمیدونه بگه نگه. کی؟ میخواد بگه بیا فرار کنیم، بزنیم به کوه و دره، از شر همه خلاص شیم. ببین ببین این کوه، این دره، هم جاده فرار. دیدی؟ ببینیم آنه تو چی میگه. یه زنی تو زندگیته که خیلی دوستت داره، همه چیزای خوب دنیا رو واسه تو میخواد. یه زن دیگه ای هم هست که منتظرته، جوونه، تو رو خوشحال میکنه. چی شده؟ مادر جون تلفن کرده؟ اومد اینجا، یه دختر دیگه پیدا کرده. 24 سالشه، میدونه زن تو طلاق نمیدی، میدونه من بچه دار نمیشم. پس فردا ساعت 4. نه نمیخوام نمیخوام نمیخوام. کسی که فرزندی به این دنیا می آورد بر فریبکاری زندگی مهنتبارش صحه می گذارد. او باید دیوانه باشد و دیوانوار عاشق خیش که بخواهد کس دیگری را در این مصیبت سهیم کند. اجازه میدی دیگران تو زندگی دخالت کنن؟ هیچ میدونی چی کار میکنی؟ به خدا اصلا خودش هم نمیدونه، پرته. روزی که رفتیم پرورشگاه به رضا گفتم ترجیح میدم بچه خودتو بزرگ کنه، اونم که گفته هر کی قرار زنش بشه باید اول منو قبول کنه. قبول کنه یعنی چی؟ خب ممکنه لفظم بگه قبول، عملا مگه میشه؟ یه زن دیگه تو خونه تو که قراره بهش بچه بده. اگر عاشقش شد چی؟
تو چه کاره ای؟ خب همینه دیگه، همش یه امتحانه. اگه رضا واقعا منو دوست داشته باشه. رضا کیه؟ خود تو چی میشی؟ شنیدم گفتی همین که بچه دار بشه بچهشو خودت بزرگ میکنی. مگه مادر بچه چلاقه؟ اگه اجازه نداد چی؟ تو یه هووی مهربون به من نشون بده. تو زن بابایی، زن بابا، نمیفهمی؟ اسمت خانم زن جلیل خان یادت رفته؟ به محض اینکه آقا زن دیگه ای گرفت، مجبور شد با دو تا بچه بذاره بره. نه فرق میکنه، اون زن رو که رضا انتخاب کنه. رضا؟ مگه رضا کیه؟ اونم یه مرده مثل بقیه مردا. کدوم مردیه که از زن گرفتن بدش بیاد؟ به خصوص وقتی بچه بیاد که دیگه مهر شوهر به زن صد برابر میشه. نمیدونم دیگه، خسته شدم. حالا بگم نه، فردا چی؟ دو سال دیگه چی؟ مگه مادر جون دست برمیداره؟ مگه خودتون نبودین که میگفتین مادر جون به هرچی بنگ کنه و بخواد هیچ کی جلو دارش نیست، که ارادش از فولاده؟ حقیقتش دیگه نمیتونم نگاه های مادر جون رو تحمل کنم و دائم از ترس و دلهوره بلرزم. هرچی اون بخواد. تسلیمه تسلیمه. حس میکنم این دفعه دیگه فرق میکنه، این دفعه همه چی روشن میشه، منم از این بلا تکلیفی در میام. خب چی میشه؟ خیال میکنی همه چی خوب آروم برگزار میشه؟ احمق، خودتو حاضر کن، محکم باش، نه ترس، نه لرز. چطور بود؟ مثل اینکه یکی بد نبوده. چطور مگه؟ خیلی جدی شدی. والا چی بگم؟ خجالت میکشم. آخه بچه‌م چقدر خجالتی شده. از اینکه پسندیدی خجالت میکشی؟ پسندیدی؟ تعریف کن. هیچی، شوهرش مرده، وضع مالی معمولی، خیلی خجالتی. گفتم میدونین که من زن دارم، اونم باید بپسنده. مادرش گفت البته اگه اون راضی نباشه محال من بذارم. راستش از این حرف مادره خیلی خوشم اومد. پس فقط مونده من ببینمش رو بپسندم. گرفتار شدم. گرفتار شدم.
بله. سلام لیلا جون، خوبی؟ سلام خاله جون، به لطفتون متشکر. خوب چی شد عزیزم؟ دیده؟ پسندیده؟ بله، پسندیده. خب خدا رو شکر. پس گوشی رو بده به رضا. باشه باشه. سلام خاله جون. سلام عزیزم، پسندیدی؟ بله. قرارشو میذارم پس برای فردا باش. ساعت 6 مادرشم میاد، میدونی که رسمه. باش، خداحافظ. فردا ساعت 6 دختره میاد ببینش، مادرشم همراهش میاد. ببین لیلا، اگه خوشت نیومد باید حتما به من بگی، چون اگه تو خوشت نیاد امکان نداره من قبول کنم. چته؟ این مجسمه شدی. ببین لیلا، تو منو وادار به این کار میکنی ها. اگه بعداً جا بزنی بخوای ادامه ندی بذاری بری، من بیچاره میشم ها. خوب فکراتو بکن، هنوز خیلی وقت داریم. دیگه از این حرفا گذشته، بریم بیرون، دارم خفه میشم. سلام. به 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 لیلا خانوم. سلام داری جون. سلام. سلام علی جون. حالت خوبه؟ خوبی؟ خیلی خوش اومدی. خوبی؟ چه عجب از این برا. چه خوب شد اومدی. تو هم ببینیش بهتره. کیو میگی؟ امیر، دوست رضا و حسین. امیر کی دیگه؟ همونی که باعث آشنایی تو رضا شد. امشب میاد اینجا. میاد اینجا چیکار؟ خواستگار نازگوره. مبارک. لیلا جون. سلام. چطوری؟ خوبی؟ خوبی؟ سلام امه جون. سلام. خوش اومدی. بفرمایید. الان میام پیشت. من خودم چی شده مادر؟ نکنه خبراییه؟ چیزی نیست عزیز جون، فشارم افتاده، خوب میشم. آخه چرا؟ چیزی شده؟ سلام علیکم، شادومان، احوال شما چی داره؟ سلام. امیر اومد. اومد با پای خودش داره میفته تو دام، بیا تو. سلام علیکم، حال شما چطوره؟ خیلی خوش اومدین. خیلی لطف کردین. آخه چقدر بهت بگم خر نشو، تو تازه اول زندگیته. باید شو خود دو قیمون زیدون هچه. چیکار کنم دایی؟ این دختره پدر ما رو در بود. پوس از گلت میکنه نازگل خانم. حالا ببین کی بهت گفتم. ایجون داره میزنه سر ما. نه، این روزا خرج مخارج زیاده، دایی داره قیمتا رو میبره بالا. البته این حرفا فایده نداره، تو بالاخره خر میشی. بله. فقط میخوام از این دوست عزیزت یاد بگیری. 15 سال آزگار از ترشیدگیش گذشته، هنوز دم به تله نرسیده. گفتم بعد از شام تازه. لیلا مادر، باز حالت به هم خورد؟ ممکنه مادر همه کار باشه. نمیدون فشارم افتاده. آقا چی شده باز؟ خوبه، فشارش افتاده. فشارش افتاده؟ فشارش کجا افتاده؟ نخودش هم
پس چرا فشار ما هیچ وقت نمیفته؟ بفهم بفهم نقلا شما حالت خوبه؟ دیگه استفراغ نکردی؟ نه. سر دردت خوب شد؟ بهتره. تو خمرق عسلیه؟ برای تو درست کردم. خودت بخور، من اشتها ندارم. تا 5 دقیقه دیگه میام رد میشم. فقط خدا کنه ازش خوشت نیاد. اگه خوشت نیاد محال قبول کنم. به خاله شمسی بگو منو دید بره خودش نیاره. من واسه چی اینجا واسدم؟ که ببینم زن جدید شوهرم رو میپسندم یا نه؟ کی باور میکنه؟ مگه اعصاب آدم از فولاده؟ نکنه از قصه بترکم. خدایا با دیدنش آرامش عجیبی پیدا کردم. از دختر بدم نیامد. قیافه آروم و پاکی داشت. انگار دیگه رقیبم نبود. نمیدونم چرا. دیگه خودم هم آدم قبلی نبودم. قوی شده بودم. دیگه از اینکه رضا رو ازم بگیرن نمیترسید. سبزه چش همینو میخواید؟ بله لطفا. خب لیلا جون پسندیدی؟ ها لیلا جون پسندیدی؟ بله خیلی دختر خوب و پاکی به نظر میرسید. امیدوارم قدمش برای رضا خوب باشه. خب الحمدلله.
خب چی شد؟ تعریف کن ببینم. این هفته قراره خانواده عروس و داماد دور هم جمع شن. خب که همدیگر رو عروس داماد بهتر بشناسن. خب خلاصه الحمدلله همه چی داره عالی تمام میشه. ببین لیلا ببین. شام مقصوده برای تو گرفت. ممنون. من از کار زنهایش سر در نمیارم، هر کار دلشو میخواد میکنم. نمیدونم والا، نمیدونم چی کار کنم. بیا بیا آجان یه خورده این گلدونه رو آب بده ببینم. آماده باشه واسه هفته آتی دیگه کامل بشه این کار، باز پشیمون نشه. پس من خدا بزیم. خدا حافظ عزیزم. سلام لیلا جونم. خدا حافظ. خدا خواهش میکنم. خب لیلا جون دیدیش؟ پسندیدی؟ بله. الله اکبر. حالا چرا بایستادی؟ بشین عزیزم بشین. ناراحت نباش، رو پیشونی من اینطوری نوشته شده. آمیرا چیه؟ چه خبره؟ این بازی ها چیه در میاری از خودت؟ پاشو برو از اتاق بیرون، بیرون. پس روز بعد به اتفاق رضا رفتیم برای خرید حلقه و انگشتر عروس، چون هیچ کدوم از خواهرها حاضر نشدن با رضا برن. وزن سبک داره، این زمرده، اما وزن طلای بالایی داره. چطوره؟ خوبه دیگه. این دستت کن. برای چی؟ میخوام بخرم برات. من نمیخوام. ممنون آقا. مطمئنی؟ آره ما. چقدر میشه آقا این؟ ما که هیچ کدوم قبول نکرد، ولی مادر جون خیلی ناراحته. فیروزه میگه بالاخره چی؟ چند روز دیگه عقد و عروسیه، بریم، نریم، گفتیم با تو مشورت کنیم. آره حتما پروین جون، آخه چرا که نه، هم تو هم فیروزه همه برین. اون دختر که گناهی نکرده. مراسم عقدش هم بریم، همه چی آبرومندانه باشه. چطوری؟ چقدر زود اومدی؟ دلم برات تنگ شد، ناهارم نخوردم، گفتم زودتر بیم شام بخوریم. بیا اینو واسه تو گرفتم، گوش کن ببین خوشت میاد. خوش نیست، حوصله این عروسی زورکی کوفتی هم ندارم. رفتی خونه گیتی؟ با مادر جون و خاله شمسی رفت، یه ساعت موند بعد حلقه رو نشونشون دادم، گفتم تو انتخاب کردی. خواستی نگی؟ چرا؟ خیلی تعریف کردم. بعد هما و فیروزه اومدن، همه رفتن لباس عروس بخرن، همونجا که تو گفتی. مادر گیتی هم همه رو برای فردا شب دعوت کرد خونش. آقا جون زنگ زده بود حالتو بپرسه، گفت نذارید فردا شب تنها خونه بمونه، بیارش اینجا.
بشین. رضا چرا اینقدر دیر اومدی عزیز من؟ خیابونا شلوغ بود. خب شلوغ بود چه زودتر والا که اومدی. ما قابل اون کار اون مردم از بین میره. چرا کاشته بودی؟ آره خیلی عالیه. من چی؟ خیلی همه چیز خیلی. پیدا کردی؟ فقط زود باشین. زود. لیلا جون چی کار میکنی؟ سلام آقا تو ما چرا دیدی؟ ببینیم هوای بیرون بهتره. ببینیم راه بریم. اینجا چرا؟ ای بابا معطل نکنید. همیرا این خیلی سنگین و بربونه. چادر رو عوض کنید. مادر من چه اینه؟ نه این سنگینی بابا بود دیر شد رضا بودو سرتون کنید دیگه سرتون بد میشه که نمیایی همونه که گفتم برمون کسالت داشت نتونست بیاره امیدوارم بهشون بر نخوره بهشون بر نمیخوره به سلامت عجیبه که این مادر جون یه بارم از من نپرسید حالت چطوره یعنی نمیدونه چی میکشم نمیتونه یه لحظه خودشو بذاره جای من اینقدر خودخواهه بفرمین چایتونو بخوریم دست شما درد نکنیم لیلا جون خیلی کار خوبی کردی اومدی اینجا خونه تنها نموندی عزیزم به خدا توکل کن اینجور وقتا فقط به خدا توکل کن تا روز سه‌شنبه و شب عروسی منم افتادم به جون خونه وسواس تمیزی گرفته بودم میخواستم همیشو برق بزنم ظهر رضا سر رسید. هیجان زده و کلافه بود. بسط جوجه کبابش رو راه انداختم. خودم هیچ اشتهایی نداشتم. رضا هم. ولی به اصرار من چند لقمه خورد. بعد از نهار رفی خورده بخوابه. تا بعدش بره سرمونی و سونا و خودش رو برای عروسی آماده کنه. غروب رضا برگشت سرخ و براق شده بود لباس دامادیشو رو تخت آماده گذاشته بودم خودت هم تنها نمون برو خونه مادرت اینا نه میمونم من
منتظرت میمونم. روز آخر اتاق مهمون رو برای خودم جور کردم. از فرط درد کرخ شده بودم. میگفتم خب همینه دیگه. خودت خواستی. مبارکه. مگه قرار نبود کسی بیاد اینا کی نبوده؟ رسمه بلاخره. یعنی چی رسمه؟ قرار بود هیچ کس نیاد. خاله جون اب نداره، ناراحت نباش. ده دقیقه هستیم. برای اینکه خیلی گناه داره این عروسم. بریم چی؟ امیدوارم امشب با دیگه با من قهر نباشی. شکوفه جون میوه و این چیزا دارم. مرسی، خیلی ممنون. شکوفه جون تو مسئول میوه باش، خواهش میکنم. اینم اسفند، آتیشام اونجاست، روشن کن. گلی جون تو مسئول چای باش، اونها از اونجا بیار چیز استکان چای تو. منم نتونستم جلوشونو بگیرم. میبخش. برو رضا، برو. بچه‌ها تو ببینیم.
لطف شما زیاد خواهش میکنم. خیلی خوش آمدید. لطف شما زیاد خواهش میکنم. مرسی. گیتی جان انشالله که خوش باشید. خدا حافظ عزیزم. خدا حافظ عزیزم. ببخشید. مرحمت زیاد. چرا به من نگفتی؟ چرا رضا این کارو کرد؟ رضا نمیخواست، من مجبورش کرد. چرا؟ چرا؟ مجبور شدم بگم. لیلا اینجاست؟ سلام، سلام، سلام. اینقدر از من بدت میومد؟ نقشه کشیدی اینطوری از چرمم خلاص شی؟ آره؟
الله اکبر. به خدا، به پیر، به پیغمبر، خودش اصرار داشت من این کارو بکنم. میخواست دل مادرمو به دست بیاره. من براش مهم نبودم که. به خدا خوشبخت بودیم. بچه میخواستیم چیکار کنیم؟ چیزی کم نداشتیم. خودتون که میدیدین. بچه پرورشگارم حاضر نشد قبول کنه. گفت میخوام بچه خودت باشه. مگه شما بچه نمیخواستین؟ بچه میخواستم نازگل جون، منتها بچه اونو، نه کس دیگه. ببینم، شما انتظار داشتی واقعا لیلا بمونه تو خونه با همسر جدید زندگی کنه؟ بابا خودش اینطور میگفت. میگفت میخوام بچه خودتو بزرگ کنم. خب مرد حسابی، چرا نمیدی با ما مشورت کنی؟ 10 بار اومدم با حسین صحبت کنم. نمیذاش که. میگفت اونا نباید بفهمن. اگه بفهمن ناراحت میشن. غصه میخورن. حسین، این قصر صدا را انداز. سر بونو بردی. حالا شما چی میخوای؟ چی میگی؟ لیلا باید پای قولش واسه. با لباس سفید اومده با کفن برمیگرده. یه خونه میگیرم برای گیتی بره. لیلا برگرده سر خونه زندگیش. شما که بچه نمیخواستین، بر چی این کارو کردین؟ خب منم همینو دارم. چرا این زن جدیدو طلاق نمیدی؟ میدم، اگه لیلا بخواد حتما طلاقش میدم. هنوزم اتفاقی نیفتاده که. لیلا که دیشب رفت، منم از خونه زدم بیرون تا صبح راه میرفتم. تو رو خدا عزیز جون، شما یه کاری بکنید. تو رو خدا. دایی جون. برو با خودش صحبت کن. لیلا. انتقام کیو داری از من میگیری لیلا؟ من چی کارت کردم؟ ها؟ جواب نمیدی؟ اقام من لج نکن لیلا. خودت بهتر میدونی همه این کارا رو به خاطر تو کردم. خودت خواستی، غیر از این بود؟ پشو لیلا. پشو بریم سر خونه زندگیت. قول میدم یکی دو روز دیگه این زنه رو بفرستم بری خونه دیگه. یا اصلا اگه تو بخوای طلاقش میدم. باشو لیلا. تو رو خدا باشو. هیچ وقت رضا رو اینقدر عاجز و درمونده ندیده بودم. اینجور که التماس میکرد. اما من مثل سنگ شده بودم. با اینکه هنوز دوستش داشتم، ولی مثل عزیز از دست رفته و مرده شده بود. دیگه نمیتونستم با تو خونه بذارم. دو سه روز بعد دوباره رضا زنگ زد و همون حرفا. بعد خواهرش اومدن دیدن من. واقعا تو رضا رو حسابی بدبخت کردی. از صبح تا شب با مادر جون دعوا میکنه. میگه تمام خوشبختی منو فدای خودخواهی خودتون کردی. پدر هم دائم با مادر بگونگو داره. میگه راست میگه، حق میگه داره. میگه راست میگه، حق داره. تو پدر همه رو در آوردی. عروسم که مدام شکوه میکنه که چرا رضا به اون محل نمیذاره. دیگه نمیتونستم حرف بزنم. حرفی نداشتم. همه چی تموم شده بود. هفته بعد رضا عروس رو برد خونه جدید. بعد از 2 ماه دختر حامله شد. مادر جون از خوشحالی پر در آورد. دختر بعد از 9 ماه زایید. یه دختر به نام باران. آه از دل مادر جون برخواست و داغ دلش تازه شد. برای رضا فرقی نکرده بود. دختر پروین گفته بود رضا ما رو به خاطر لیلا میخواست. حالا که لیلا نیست ما هم نیستیم. اولا خیال میکردم ممکنه یه عشقی بین ما به وجود بیاد که نایمد. بعد به خودم گفتم با آوردن بچه شاید بتونم زندگی 2 نفر رو نجات بدم.
حالا که بچه اومده من حاضرم از رضا جداشم. در عوض شاید رضا خیال کنه میتونه با سر و سامون دادن به زندگی من وجدانش راحت کنه. رضا میگه قبول و با خوبی و خوشی طلاقش میده. مهریه و آپارتمان و همه چیزش هم تمام کمال بهش میده. دختره که به مال و منالی رسیده بعد از چند ماه با پسر خالش که خواستگار قبلیش بوده ازدواج میکنه. بارانم میمونه پرلون مادر جون. خستم. خیلی تنهام. تو این فاصله چند بار رضا اومد سر زد. حرف زد. التماس کرد. گفت که چقدر بدبخته، چقدر تنهاست. که همه جای خونه هنوز بوی منو میده. که همه خرت و پرتام سر جاشه. که چقدر سنگ دلم، که چقدر خودخواهم. ولی فایده ای نداشت. نمیتونستم روزه ای سکوتمو بشکنم. فرزند کمتر زندگی بیشتر، فرزند بیشتر زندگی کمتر. رضا مونده بود اون خونه بزرگ، منو طلاق نداد، زن دیگه ای هم نگرفت. فقط ته دلش امیدوار بود، یعنی به خواهر بزرگش گفته بود که امسال 28 سفر که شول زرد نظری میپزن مثل چند سال پیش شول زرد بیاره خونه ما تا بتونه منو راضی کنه که برگردیم سر. بیا بگی حالا بچه خوب بقیه دو دیگه شما نگهت آره شاید یه روزی وقتی این داستانو برای باران دختر رضا تعریف کنن خندش بگیره که اگه اصرار مادر جون نبود اون هیچ وقت پا به این دنیا نمیذاشت.